علیکم شاگردای عزیز، آمادگی دارین به درس؟ درس روز گذشته ما کدام درس بود؟ کاف، حرف یا. حرف کاف رو گفتین صدای چی میداد؟ که. حرف یا رو گفتین صدای چی میداد؟ آفرین، هم ای صدا میداد هم یه صدا میداد. خب امروز معرفی حرف خیر ما شما میخونیم، معرفی حرف خ. متوجه شوین؟ ببینین خ هم که هست دو شکل داره، خ دو شکل داره، خ صدای خ میده، صدای چی میده؟ خ. ببینین هم خ نیمه داریم هم خ پوره داریم. خ یک نقطه داره در قسمت بالا، در کجا؟ در قسمت بالا. ای کدام حرف است؟ خ. صدای چی رو میده؟ خ. آفرین، صدای چی رو میده؟ خ. آیا میتونین کدام لغت با امی حرف بگوین شما؟ خربوزه. خربوزه، آفرین. به یکی میتونه بگویه؟ مثلا خرگوش. آه دیگه خواب، آفرین. خانه، آفرین. بسیاری از کلمه ها هست که با این حرف شروع میشه، درست است؟ خب ببینین حرف خ، حرف خیره یک مرتبه من بر شما سر تخته نوشته میکنم، بعدا با هم دیگه اشاره میکنیم و نوشتش میکنیم، درست است؟ حرف خ ما گفته بودیم به دو شکل است. اول به مانند عدد 8 یک خط خرد نوشته میکنیم و ایده به سمت راست یک خط راست میکشیم. متوجه شدین؟ یک نقطه در قسمت بالاش، یک 8 خرد میتین خ پوره، بعد قسمت پایینش گرد میکنیم به این شکل، نقطهش در قسمت بالاش میه. این میشه خ نیمه، این میشه خ پوره، این میشه خ نیمه، این میشه خ پوره. حرف خ گفتید صدای خ میده، درست است؟ صدای خ. خب یک مرتبه متوجه شوین ما براتون اشاره میکنم، ببینین خ نیمه از این قسمت میریم طرف بالا، دوباره میایم پایین، بعد یک خط راست میکشیم و نقطه در قسمت بالا، این میشه خ نیمه. خ پوره یک دوباره همین حرکت اجرا میکنیم اما قسمت پایینش گرد میسازیم، نقطه در قسمت بالا میه، میشه چی؟ خ پوره. یک بار دیگه متوجه شوین، خ نیمه از پایین میریم بالا، دوباره میایم سمت پایین و یک خط راست، نقطه در قسمت بالا و خ پوره، یک خط میکشیم بعد قسمت پایینش گرد میکنیم، این میشه خ پوره. خب امیر یک مرتبه براتون اشاره میکنم در قسمت زمینی، بعد از شما میخوایم که شما ایره اشاره کنین، درست است؟ خیلی نیمه از قسمت پایین میرین بالا، دوباره به این سمت و یک خط راست، این میشه خیلی نیمه، نقطه در قسمت بالا و خیلی پوره که است، یعنی حرکت رو اجرا میکنین اما سمت پایینش گرد میسازین به این شکل، نقطه در قسمت بالا. امی اشاره رو یک مرتبه در کتابچه‌هایتون بکنین. نوشته کردی؟ کتابچه تا بالا بگی؟ آفرین، بسیار خوب. کدام حرف نوشته کردی؟ خ. خ چند شکل داشت؟ دو شکل. کدام کدام؟ نیمه، پوره. نقطه داره؟ در کجا؟ در بالا داره. خب این حرف شناختین؟ حالا کتابایتون رو باز کنین. خب ببینین درس دوازدهم، درس دوازدهم دقیق متوجه باشین. ببینین درس دوازدهم عنوان درس با ما چی گفته؟ من سواد می آموزم تا، من سواد می آموزم تا بتوانم یک خدمتکار به وطن خود باشم. تو سواد می آموزی تا چی؟ تا چی کاره شوی؟ آفرین. چرا سواد می آموزی؟ به اطفالت کمک کنی. آفرین، بسیار خوب. خب کی می تانه در مورد از این عکس گپ بزنه؟ او این عکس چی رو به ما نشان می ته؟ درس میخوانن. آفرین، یعنی آموختن علم هر لحظه و هر زمانی که باشه ما میتونیم که اجرا کنیم، درست است؟ هر زمانی که باشه به هر سن و سالی که باشه میتونه علم بیاموزه. پس این عکس به ما صنف سواد آموزی را نشان داده، خانم ها هستن که به هر سن و سال هستن، کتاب در پیشریشون مانده شده و اینا سواد میاموزن، درست است؟ پس برای ما گفتم من سواد میاموزم. خب یک مرتبه این جمله را من میخوانم، شما دقیق باشین، خوب گوش کنین، درست است؟ ببینین من سواد می آموزم تا بتوانم کتاب بخوانم. یک بار دیگه من می خوانم. من سواد می آموزم تا بتوانم کتاب بخوانم. حالا بخوانین کلمه. من سواد می آموزم تا بتوانم کتاب بخوانم. خب صدای خیر در کجا شنیدین؟ صدای خیر
در کدام کلمه؟ در کلمه آخر کدام کلمه بود؟ بخوانم. آفرین. امی جمله رو من براتون سر تخته نوشته میکنم شما دقیق متوجه باشین. درست است؟ من سواد سین چند دندانه داشت؟ سین دندانه. آفرین. من سواد دال چند شکل داشت؟ یک شکل داشت. می آموزم یا اینجا صدای چی میداد؟ ای. ای آفرین. در آخر می آموزم کدام حرف آمده بود؟ میم. صدای چی میداد؟ می. آفرین. تا بتوانم کتاب بخوانم. خب یک بار جمله را من دست خودم میمونم شما بخوانین. آفرین. امیده کلمه بخوانم خیده کجا آمده؟ حرف حرف دوم است. صدای چی رو میداد؟ کدام خ اینجا آمده؟ خی نیما آمده. آفرین. خب پس شما آل تمام حرفا رو فهمیدین، تمام صدا کشی ها رو فهمیدین، حرفا رو میشناسین. بعد از حرف من کدام کلمه اینجا آمده؟ سواد. سواد چند حرف باشه صدا کشی کنین؟ آفرین. چند حرف میشه؟ پنج حرف میشه. بعد از کلمه سواد کدام کلمه اینجا نوشته شده؟ می آموزم. بعد از حرف میم کدام حرف است؟ یا. صدای چی رو میده؟ صدای ای میده. درست است؟ خب اینی کلمه رو بخونه. بتوانم. آفرین. اینجا واو صدای چی رو داده؟ و. صدای چی رو داده؟ و. ببینیم بتوانم صدای و داده. درست است؟ کلمه کتاب بی کدام شکلش آمده؟ پوره. در کجا آمده؟ آخر. بی آیا نقطه داره؟ در کجا نقطه داره؟ در قسمت پایین خود داره. کلمه آخری رو بخونین. بخوانم. آفرین. خب گفتین بخوانم. خب خیلی اینجا گفته بودین کدام شکلش بود؟ شکل نیمه. خب این بود درس امروز ما که معرفی حرف خی بود. گفتیم خی دو شکل داشت، شکل نیمه، شکل پوره. یک نقطه داشت در قسمت بالای خود. براتان هم اشاره کردیم و گفتیم که خی و کدام شکل نوشته میشه. درست است؟ بعد از او جمله را خواندیم و در جمله حرف خی را براتان نشان دادیم. خب در درس امروز کسی مشکل نداره؟ آفرین. خب یک دفعه از روی ازی درس نوشته میکنین و املاش کار میکنین.